سلام، سارا هستم. 10 سالی هستش که ایتالیا زندگی میکنم. بک‌اند دیولپر هستم و اینجا تجربیاتمو با شما به اشتراک میذارم. خب امروز میخوام براتون تعریف کنم که چطور شد که من کلاً اومدم ایتالیا. خب راستش همیشه به این که از ایران برم فکر میکردم ولی هیچ وقت جدی نرفته بودم دنبالش، تا اینکه دیگه یه روز تصمیم گرفتم که برم اطلاعات جمع کنم و ببینم که بسته به شرایط من توی اون زمان بهترین تصمیمی که میتونستم بگیرم چیه. دیگه یکم تحقیق کردم و اینا دیدم که ایتالیا بهترین گزینه است برای من با توجه به بودجه‌ای که داشتم و شرایط من. بهترین انتخابم بود. یعنی واقعا الان که برگردم عقب باز میبینم توی اون شرایط بهتر از این نمیتونستم انتخاب بکنم. خلاصه اومدم تصمیم گرفتم که بیام ایتالیا. اون موقع من مدرسه ایتالیایی رفتم ثبت نام کردم برای زبان. اگه درست یادم باشه وابسته به سفارت بود. همه معلمامون ایتالیایی بودن و کار پذیرش خودشون انجام میدادن. یعنی من کلا هیچ اطلاعاتی توی اون قسمت ندارم، چون اونا به ما گفتن چه مدارکی بیاریم و بعد بهمون گفتن کدوم دانشگاه پذیرش داده و بعد میمدیم اینجا کارهای ثبت ناممون رو انجام میدادیم. دیگه بعد اینکه 1 سال زبان خوندم و اینا کارامو کردم و ویزام که اومد بعدش استعفا دادم از کارم و یه هفته بعدش تقریبا پروازم بود. بعد اینکه اومدم اینجا چون با پول خیلی زیادی نیومده بودم، از همون تقریبا ماه اول شروع کردم دنبال کار گشتن تا اینکه تونستم توی رستورانی تو مرکز شهر کار پیدا کنم. خیلی سخت بود. منی که فکر میکردم زبانم خیلی خوبه، کلا فکر میکنم مثل خیلیا، بعد اینکه اومدم اینجا دیدم که خیلی متفاوته، هم لهجه‌هاشون هم خیلی تند حرف میزنن. خیلی بهم سخت می‌گذشت تو رستوران. البته شانسی که آوردم خیلی آدمای خوبی بودن صاحب رستوران، ولی بچه‌هایی که اونجا بودن خیلی اذیتم می‌کردن. حالا از کشورهای مختلف بودن بچه‌ها. بعد دیگه بعد 1 سال من دیدم خیلی تحت فشارم. هم سال اول بود، بعد راهچو یاد می‌گرفتم، کارا رو انجام میدادی، دانشگاه میرفتم، خیلی کلا داشت سخت می‌گذشت و اینا. من دیگه رستوران رو کردم یه روز در هفته، شروع کردم بیبیسیتری کردن، ولی واقعا نمیارزید چون جایی که بیبیسیتری میکردم خیلی دور بود بخونم و ساعتایی که میرفتم کم بود. واسه همین خیلی دوباره جدی شروع کردم به رستوران فکر کردن و تصمیم گرفتم برگردم این دفعه با یه دید دیگه ای. کلا اصلا توجه نمیکردم دیگه به حرف بچه‌ها، یعنی روزامو دوباره زیاد کردم تو همون رستورانی که بودم و میتونم بگم که خیلی اوضاع فرق کرد این دفعه وقتی من دیدم و عوض کردم. هم خیلی سریعتر پیشرفت کردم، هم حقوقم زیاد شد، کلی مسئولیتام زیاد شد و واقعا تجربه خیلی خوبی بود. هم به زبانم خیلی کمک کرد، هم به رشد شخصیم خیلی کمک کرد، هم با آدمای مختلف آشنا شدم و کلا یاد گرفتم که کلا با آدمای متفاوت، چون واقعا همه جور آدمی هستش توی محیط رستوران، چطوری باید کار کنی و کنار بیای. بالاخره واسه هر مشکلی باید یه راه حلی پیدا کنی. بعد دیگه تا کووید شد و اینجا دیگه همه جا بسته شد، یعنی واقعا هیچ کاری عملا نمیتونستیم بکنیم و رستوران ها اینا تا مدت ها بسته بودن. دیگه تصمیم گرفتم که بگردم حالا اطلاعات جمع کنم دوباره که چی ازم برمیاد توی این مدت. دیگه بسته شد، اصلا معلوم نبود که بسته خواهد موند. دیگه شروع کردم وبینارهای مختلف شرکت کردن، کورس‌های آنلاین گذروندن و سمینار شرکت کردن و اینا. توی همین چیزایی بود که همیشه تو سرچ و اینا بودم. دیدم که من روم زندگی میکنم، میشه استان لاتزیو. دیدم که خود سایت استان لاتزیو یه سری دوره ها داره، هم دوره های مجانی هم دوره های پولی، یعنی جفتش هم بود که حالا شرایط داشتن همشون. حالا من 4 تا از اینا رو ثبت نام کردم. دیدم دوره یعنی برنامه نویسی هست و اینا. تصمیم گرفتم، دیدم چون یه چیزیه که میشه از خونه هم کار کرد و اینا، تصمیم گرفتم که تو اینا ثبت نام کنم.
تو اون دوره‌های مجانی ثبت نام کردم و اینا. دوره‌ها جوری بود که معمولاً با همکاری یه شرکتایی بود و همشون امتحان ورودی داشت، مصاحبه ورودی داشت. دیگه من یکی از اینا رو تونستم قبول شم. امتحان دادیم و دوره رو که شروع کردیم 1 سال که 6 ماهش تئوری بود، 6 ماهش تقریبا میشه گفت کارآموزی توی اون شرکت بود و بعدش تصمیم میگرفتن کیو استخدام بکنن و کیو نه. سخت بود به هر حال اونم، به خاطر اینکه فکر میکنم تقریبا 134 نفر اینطورا بودیم که شرکت، یعنی تو امتحان ورودی شرکت کردیم. 14 نفر قبول کردن واسه دوره و از 14 نفر 7 نفر رو استخدام کردن با قرارداد نامحدود و این خیلی چیز خوبی بود برای من. خیلی یعنی یه چیزی رو، یه دری رو به هم باز کرد. بعد اینکه دیگه من شروع کردم 1 سال و نیم اونجا کار کردن و بعد 1 سال و نیم ولی اینطوری بودم که دیگه جای رشدی برام نیست و بیشتر میخواستم و اینا. دیگه تصمیم گرفتم که کارمو عوض کنم، یعنی شرکتمو عوض کنم. حالا یه چالش جدید بود که باید رزومه میساختم، چون این دفعه دیگه متفاوت بود کار پیدا کردن. دفعه قبلی با این دوره وارد شده بودم توی این شرکته که خودش میشه گفت یه پلی بود برام این دوره و الان باید مصاحبه میکردم، رزومه‌مو باید درست میکردم و اینا و هیچ اطلاعاتی نداشتم مثلا چطور مصاحبه تکنیکال، چطوره، چند مرحله قراره باشه مصاحبه و اینا. دیگه شروع کردم کلی ویدیو دیدن راجع به اینکه تو مصاحبه چطوری باید باشن، چطور باید جواب بدن و چند تا کوچ گرفتم، هم رایگان هم پولی، یعنی جفتش رو استفاده کردم برای درست کردن رزومم، بهتر کردنش. هر کدوم بالاخره یه ایده‌ای بهم دادن، یه نکته‌ای بهم گفتن که همش با ارزش بود. رزومم بهتر کردم و اینا. در واقع میتونم بگم خیلی دنبال کار نگشتم واقعا، یعنی خیلی رزومه نفرستادم. توی لینکدین دیدم این آوانا یه آگهی گذاشته بود کسی رو میخواد با 5 سال سابقه کار، ولی من رزومه‌مو فرستادم و دیدم بهم زنگ زدن چند روز بعد. اچ زنگ زد و مصاحبه اول تلفنی بود. همونجا شروع کرد ازم سوال پرسیدن و اینا، راجع به مدارکم و اقامتم و اینا هم سوال پرسید. یکم راجع به ایران و کلاً چیزای کلی ازم پرسید. خلاصه بعد این گپی که داشتیم یا تقریبا یه رو گفتش که خوشش اومده و میخواد که با این که اینا 5 سال کسی رو میخواد که 5 سال سابقه کاری داشته باشه میفرسته پروسه منو، یعنی مرحله بعد و دیگه میسپاره به تکنیکالات تصمیم بگیرن آیا منو بگیرن یا نه. دیگه برای مصاحبه تکنیکالم میتونم بگم داکیومنت آماده کرده بودم با همه سوالای تئوری عملی چیا امکان داره ازم بپرسن. یعنی تقریبا میشه گفت مثل یه امتحان براش خونده بودم و خودم رو آماده کرده بودم. به هم کد نگفتن بنویسم ولی راجع به دیتابیس یه سری کوئری و اینا ازم پرسیدن. تقریبا یعنی به هم سوال داد و ازم خواست که کوئری رو براش بنویسم با توجه به اون سوالش و اینکه قبولم کردن و واقعا نمیتونم حسمو بهتون بگم تو لحظه. با اینکه قبلش هم قرارداد نامحدود داشتم و اینم دوباره همون پیشنهاد میداد ولی خیلی متفاوت بود این دفعه وارد شدنم به دنیای کار. یه شرکت بالاخره بزرگی بود و شرکت مشابه هستش، به خاطر همین میتونم خیلی تجربه متفاوتی داشته باشم چون میتونی تو پروژه‌های بیشتری شرکت بکنی، تو تیم‌های مختلفی باشی. فکر میکنم که کلا دنیای متفاوتی بود کلا با کار قبلی که داشتم که همه ایتالیایی بودن. دیگه خلاصه کارم اینطوری شروع کردم اینجا و انقدر ذوق داشتم که اون ماه اولی سرتیفیکیت گرفتم و خیلی کلا یکی از بهترین اتفاقایی بود که میتونم بگم که نتیجه تلاشمو خیلی خوب دیدم. دیگه اینجای کار براتون تعریف کردم. حالا این مرحله از زندگیم چطور بود. امیدوارم که خوشتون اومده باشه، بهتون انگیزه داده باشه، کمکتون بکنه. خوشحال میشم اگه سوالی داشتید برام کامنت کنید.
به امید دیدار دوباره.